درود و عرض ادب، شادباش عرض میکنم نوروز رو خدمت شما و امیدوارم که کامیاب و تندرست باشید و تا این لحظه از سال نو که اگر اشتباه نکنم هنگام پخش این ویدیو 11مین شبش هم در حال سپری شدن هست بر وفق مرادتون بوده باشه و آرزو نمیکنم که امسال بهترین سال زندگیتون باشه، چون اگر این آرزو رو بکنم معنیش اینه که سالهای آتی به نیکی امسال نخواهد بود. بنابراین آرزوی من برای شما اینه که یکی از بهترین سالهای زندگیتون باشه و امسال بتونید دست بیازید برای چیدن آرزوهاتون که مانند ستاره در افق زندگیتون میدرخشن. بسیار شگفت زده و همزمان خرسندم از اینکه سومین سال با پرژن پوئتری در کنارتون هستم. چندی پیش تولد سومین سال کانال پرژن پوئتری بود. سعی میکنم من بعد کمی لحن صمیمانه تری داشته باشم. به هر حال دارم با خانواده‌ام صحبت میکنم و دلم میخواد کمی صمیمانه تر باشه این ویدیو. تا لحظه اکنون که دارم با شما صحبت میکنم خانواده ما 36280 نفر شدن. 36280 عزیزی که به ادبیات یا علاقمند بودن یا علاقمند شدن و این مایه مباهات و افتخار منه جدن. و همین واسطه ترجیح من این بود که اولین ویدیویی که در سال جدید تقدیم حضورتون میکنم در اون بپردازم به گذشته و به ویژه آینده کانال، یعنی عملا سرگذشت و سرنوشت کانال، این که چه ها بر ما گذشت تا به این نقطه رسیدیم و چه بر ما خواهد گذشت، که این بخشش خیلی مهمتر هست. بر من هم عرض نکردم، بر ما خواهد گذشت، چون همونطور که در ابتدای ویدیو عرض کردم شما رو خانواده خودم میدونم در کانال پرژن پوئتری و دست به دست شما به این نقطه رسیدیم. پیشنهاد میکنم اگر مخاطب ما بودید این ویدیو رو تا انتها تماشا بکنید، هم براتون جذاب خواهد بود هم چالش برانگیز، چون قصد دارم کمی شما رو هدایت بکنم به عمق تولید این محتوا و سعی میکنم تا جایی که ممکنه راحت صحبت بکنم و تعارفات مرسوم و معمول رو بذارم کنار که همیشه جلوی دوربین میشینم با شما یه گونه دیگری صحبت میکنم، ولی سعی میکنم امشب کمی شما رو وارد بکنم به در حقیقت پشت صحنه پرژن پوئتری که بدونید هر پستی چگونه تولید میشه و هدفی دارم از این ماجرا. برگردیم به عقب. 3 سال پیش اگر داخل کانال یه سیری بکنید، ویدیوهای ابتدایی ما رو ببینید، اگر با روال تکنیکال این کار آشنا باشید تولید محتوا، متوجه این موضوع میشید که ویدیوهای اول رو که فول اچ دی هم تولید میکردیم با موبایل ضبط میکردیم، ریکورد میکردیم و خب نمیدونستیم که پتانسیل این محتوا در فضای مجازی به چه شکله، که آیا اصلا ما میتونیم، حالا اصلا ورای این که اون موقع توان هزینه کردن برای این کانتنت رو نداشتم، اصلا اگر میداشتم هم باید میدونم که منطقی هست این کار رو بکنم، آیا پتانسیلی هست که ما این پتانسیل رو فعال بکنیم در فضای مجازی، آیا کانتنت این گونه میگیره، مخاطب خواهد داشت یا نه. با موبایل شروع کردیم و خاطرم هست برای نورپردازی از 2 تا LED پنلی استفاده میکردم که به اندازه کف دست من بود ابعادش و خب اینا باید فاصله میگرفت از صورت من و باعث میشد که سایه خیلی هارشی از دسته عینک من روی صورت من بیفته که امروز میبینم واقعا آزاردهنده بوده. سپاسگزارم از اینکه تحمل کردید اون وضعیت رو. ولی ما این تجهیزات شروع کردیم، اومدیم جلو و امروز خیلی مفتخرم که اعلام بکنم خدمتتون، خب پرمخاطب ترین کانال هستیم در یوتیوب پارسی که کانتنتی تولید میکنه درباره ادبیات پارسی و خب این ناممکن به کمک شما ممکن شد. میگم ناممکن چون عجیبم بود برای خودم. فکر کنم ویدیو 16ام بود، ماه سومی که این کانتنت رو تولید میکردیم که 1000 سابسکرایبر پیدا کردیم، 1000 مخاطب پیدا کردیم و خب 4000 ساعت تماشا و ویدیوهای ما مانیتایز شد، یعنی کانال ما مانیتایز شد و به واسطه این مانیتایز شدن، به واسطه اون تبلیغاتی که در اواسط ویدیو تماشا میفرمایید یوتیوب اجازه میده که داخل ویدیوها قرارشون بدیم، که البته تعدادشون خیلی جا از دست ما خارجه چون میدونم شکایت هایی در این زمینه هم داری، خب یه درآمدی حاصل کردیم از این کانتنت. برای من عجیب بود که اصلا در ماه سوم ما تونستیم مانیتایز بشیم، چون مخاطب پیدا کردن در یوتیوب بسیار دشواره. محتوای زرد رو میذاریم کنار که خب متاسفانه گل سرسبد کانتنت ها در کل عالم در تمام کشور هاست و خب به سادگی مخاطب پیدا میکنه چون نیاز به تعمیق خیلی نداره. حالا میگذاریم، راجع به اینا هم صحبت میکنم امشب باهاتون. کانتنت جدی بسیار سخت در یوتیوب رشد میکنه، ممارست بسیاری میخواد تا به نتیجه برسه، اونم اگه خیلی عمومیت نداشته باشه مثل موضوعی مانند ادبیات پارسی. بگذاریم، این مانیتایز شدن و یک درآمد بسیار محدودی که از ویدیوها اون موقع کسب میکردیم، این سیم ایدالیست بودن من رو در مدار قرار داد
و باعث شد که من تمام درآمد این کانتنت رو، جدن تمامش رو، نه تنها تمامش رو بلکه بیشتر از اون رو، حالا در آینده عرض میکنم خدمتون چگونه، صرف افزایش کیفیت این کانتنت بکنم. چرا؟ برای من مهم مخاطب. نه فقط دلم میخواد این کانتنت رو تولید بکنم، نه فقط دلم میخواد اگر دستم میرسه در زمینه‌های متفاوتی کانتنت تولید بکنم، بلکه واقعا دلم میخواد یک استاندارد هم تولید بکنم. برای من مهمه، چون مخاطب شأن داره. برای من مهمه که مخاطب وقتش رو صرف این میکنه که بنشینه من رو، سخن من رو، یا تحلیل من رو، یا بعداً در کانتنت دیگری که دارم تولید میکنم به شکل ویدیو پادکست، سخنان مهمان من رو، محاورمون و مصاحبمون رو گوش بکنه. برای من مهمه که ما یک استاندارد کیفی هم درست بکنیم که مخاطب لذت ببره از چیزی که تماشا میکنه، نه فقط درون مایش، حتی تکنیکال همه چیز استاندارد باشه. به همین واسطه من شروع کردم به افزایش کیفیت این کانتنت. خاطرتون اگر باشه، من در ابتدا ویدیو رو که تولید میکنم، برگردید به 2 سال گذشته و خب توی کامنت ها میبینید این موضوع رو برمیخورید بهش، که بارها به من پیله شده بود که تو چرا اینجوری نفس میکشی؟ چرا اینقدر صدای نفس تنفستون میاد؟ اینقدر عمیق نفس میکشی؟ نفستو کنترل کن. که دیگه اینقدر عصبی شده بودم، پس از مدتی یه کامنتی رو ریپلای کردم که خاطرم هم نیست مال کدوم عزیزی بود، اگر من رو داره میبینه ازش عذرخواهی میکنم، که گفتن تنها راهش اینه که من نفس نکشم دیگه، چاره ای نیستش که خب صدای نفسم میاد. خب به خاطر این بود که از یک میکروفون فاجعه، تقریبا تحقیقا فاجعه استفاده میکردیم، نه نیمه حرفه ای، یک میکروفون کاملا آماتور. و خب شروع کردیم از میکروفون، کیفیتش رو بهتر کردیم، پس از اون اگر خاطرم باشه اون LED پنل ها رو کنار گذاشتیم، چشمه نور بزرگتری تهیه کردیم. گذشت تا امروز که من عرض میکنم تقریبا امروز کانال پرژن پویتری سالیانه حدود 12,000 دلار درآمد داره، که اگر داخل ایران زندگی میکنید ممکن این رقم خیلی بالا هم به نظر برسه، که اینطور نیست. عرض میکنم خدمتون چرا. گذشت رسید به امروز که در حال حاضر 1, 2, 3 با 3 دوربین باهاتون صحبت میکنم، که هر 3 دوربین سینه لاین سونی هست، FX3 هست، هر کدوم فکر میکنم حداقل 3500 دلار قیمتش بشه. از سه لنز جی مستر استفاده میکنیم مارک 2، از بهترین میکروفون شاتگان مایکی استفاده میکنیم که در بازار موجود هست، صرفا برای اینکه اون هاش اف رو به خودم وصل نکنم که صدای تنفسم اذیتتون بکنه، یا یک میکروفون بزرگ در کادر باشه که مزاحم متنی باشه که مینویسیم در هنگام شرح و تفسیر ویدیوها، و از چشمه های نور بسیار با کیفیت اپچر استفاده میکنیم. و فکر میکنم فقط به غیر از پروسسی که بعد از ضبط ویدیوها روی ویدیوها میشه، الان در حال حاضر که روبرتون نشستم کم کم 20,000 دلار تجهیزات جلوی من هست. بنابراین مبالغی که دریافت کردیم از یوتیوب بابت این 3 سالی که فعالیت کردیم، که عرض کردم الان حدودا سالی 12,000-13,000 دلار هست، بیش از اون رو صرف افزایش کیفیت این کانتنت کردیم. و اینو دارم عرض میکنم خدمتون امروز که بدونید دغدغه من تا امروز درآمدزایی از این کانال نبوده به هیچ عنوان. روزی که این کانتنت رو شروع به تولید کردیم مسجل بود برای من این موضوع. میونه طیف گسترده ای از محتوای زرد که در شبکه های اجتماعی، در اینستاگرام در ابتدا، بعدن گسیل شد به یوتیوب تولید میشن، اصلا مسجل بود، بلا شک بود. من اندکی شک نداشتم که این کانتنت کانتنت بازاری نیست که درآمدزا باشه، و صرفاً به واسطه دغدغه شخصیم شروع به تولیدش کردم. زمانی که ما شروع کردیم، یعنی روزی که استارت زدیم، حتی یک کانال یوتیوب فارسی نبود که در رابطه با ادبیات فارسی کانتنت تولید کنه. و من امروز واقعاً خوشحالم، نه تنها ناراحت نیستم از این موضوع که خب از این کانسپت کپی برداری شده، کانتنت های متعددی امروز در حقیقت با این درون مایه میبینید که خب هر کدومش شکل و شمایلی هست، به شکلی که ما تولید میکنیم مدون نیست، اما خب روش های مختلفی رو انتخاب کردم برای تولید این کانتنت. این اصلا من رو ناراحت نمیکنه و اتفاقا خوشحال هم هستم بابت این موضوع، چون این اتفاق که ما شروعش کردیم و خب دوستان عزیز دیگری هم دارن ادامهش میدن و این کانتنت رو تولید میکنن، هر چقدر هم که باعث رقابت بین تولید کنندگان محتوا بشه، من رو بیشتر خوشحال میکنه، چون گزینه های بیشتری به مخاطب ارائه میکنه.
برای اینکه بینشون انتخاب بکنه. و خب اگر یه روزی مخاطب تمایل داشت، این کشش براش ایجاد شده بود که بره بشینه کانتنتی در این باره ببینه و کانتنتی نبود، امروز این مهلت رو و این فرصت رو داره که میون کانتنت های متعدد یکیش رو انتخاب بکنه و به تماشا بنشینه. بنابراین این موضوع من رو بسیار خوشحال میکنه، اما همزمان نگرانم هم میکنه. نه نگران این عزیزانی که این کانتنت رو تولید میکنن، نگران همه عزیزانی که کانتنت عمیق تولید میکنن، کانتنت دغدغه من تولید میکنن، که دلیلش رو عرض میکنم خدمتون. عرض کردم حتی از تجربیات ما فکر میکنم استفاده کردن، یعنی میبینم که بخشی به عنوان مثال یک کاتگوری رو پیش گرفتن، حافظ میخونن، بخشی فقط به عنوان مثال به مثنوی میپردازن، بخشی فقط روحانی میکنن، بخشی ترجیح میدن که خیلی سریالی پست ها رو جلو نبرن، یک معنی خیلی گذرایی ازش داشته باشن. خب ما سعی کردیم در ابتدا که شروع کردیم و تا لحظه اکنون و تا انتهای این مسیر دایرة المعارف تولید بکنیم و خب این ضعفای خودش رو هم داره، این مخاطرات خودش رو هم داره، مثل سریال میمونه که همیشه اپیزودها و قسمت‌های اولش بسیار دیده میشه و کم کم افت بازدید کننده پیدا میکنه. به همین دلیل وقتی عدد میاد جلوی پست‌ها، به عنوان مثال غزل 1 حافظ، غزل 2 حافظ، غزل 3، قسمت فلان، قسمت اعلان، تا انتها که میریم رفته رفته بازدید اینها کاهش پیدا میکنه. و از این تجربه شاید بعضی از عزیزانی که بعد از ما شروع کردن استفاده کردن، البته این قابل تخمین بود از ابتدا برای خود ما هم، یعنی با اندکی فکر میشد بهش رسید ولی چاره ای نبود، چون تصمیم گرفته بودیم به واسطه دغدغه شخصی یک دایرة المعارف درست بکنیم. امروز که در خدمتون هستم این رنج رو به دوش کشیدیم که این دایرة المعارف رو استارت بزنیم و تولید بکنیم، که صد البته هیچ منتی بر سر شما نیست، که هیچ منت شما بر سر من هست که وقتتون رو میذارید و تماشا میکنید این کانتنت رو. از بین 36,000 مخاطب کانال فکر کنم حدوداً 3,000 الی 4,000 نفر از مخاطبان کانال طرفدار شاهنامه هستند، که در لحظاتی که شروع کرده بودیمش تا قسمت 10 و 11 رفته بودیم بین 600 تا 1000 نفر بودن، که رفته رفته این تعداد بیشتر شد، به ویژه از لحظه اکنون به بعد که وارد دوران حماسی شاهنامه میشیم، پر از جنگ‌های متعدد و خب تلخ و شیرین همزمان با هم به کام ما چشانده میشه از شاهنامه. منبعت بسیار جذاب خواهد شد شاهنامه، اگر تا امروز هم پیگیری نمی کردیدش واقعا پیشنهاد میکنم پیگیری بکنیدش. بین 3,000 تا 4,000 نفر شاهنامه دوست هستن، بین 7,000 تا 10,000 نفر از عزیزان طرفدار پروپا قرص تحلیل های حافظ هستند، بین حدوداً 10,000 تا 12,000 نفر از مخاطبان کانال طرفدار مولوی هستند، که من مثنوی رو متوقف کردم در اواسط داستان پادشاه جهود نصرانی گوش، که حالا دلیلش رو در اپیزود بعدی که از مثنوی تولید میکنم عرض میکنم خدمتون. خلاصه بخوام عرض بکنم اینه که ترجیح میدم به جای شرح و تفسیر مثنوی معنوی مولوی به نقد ازش بپردازم. شاید در ماهای آتی در حقیقت اپیزودها رو استارت زدیم، نمیدونم، چون منابع متعددی برای در حقیقت مطالعه شرح مثنوی هست و خب شما خیلی تفاوت رنگ شرح در شارحش نمیبینید و خب مضمون تقریبا مضمون مشخصی است، حالا ممکنه در سطح و عمق جابجا بشه شارحی که داره شرحش میده، اما در حقیقت انتخاب هایی هست برای اینکه بشنوید یا مطالعه بکنید شرح مثنوی معنوی رو، ولی کمتر من دیدم کسی به نقد مثنوی بنشینه، که نقد بسیار بهش وارده و به همین دلیل متوقفش کردم. اما سعی میکنم پادشاه جهود نصرانی کش این داستان رو تا انتها ادامه بدم که حداقل این داستان نصف و نیمه نمونه، بعد ازتون نظرسنجی میکنم. اگر علاقمند بودید که شرح و تفسیر رو داشته باشیم همزمان نقد بهش رو هم داشته باشیم، من در خدمتون هستم. اما شرح و تفسیر ساده از مثنوی معنوی کسی که ارائهش میده من نیستم، چون من نقد بسیار به این منظومه دارم متاسفانه و خوشبختانه، که ترجیح میدم اگه قرار باشه شرحش بکنم و شرحش بدم نقدش رو هم در خدمتون باشم. اما دیوان شمس رو در خدمتون هستم، چون تقریبا حال بهتری داره و هر از چند گاهی منتخبی از غزلیات دیوان شمس رو شرح میدم خدمتون، غزلیات معروف و مشهورش رو، که خب اون هم مخاطبان خاص خودش رو داره. میرسیم به خیام در کانال پرژن پوئتری که بیشترین طرفدار رو داره
بعد از فهم کنم یا بعد از مولوی و غزلیات دیوان شمسه یا قبل از اون، نمیدونم باید نگاه دقیق تری بندازم. اما خب هر اپیزودی که از رباعیات خیام ما تولید میکنیم بیش از تعداد مخاطبان خودمون دیده میشه. یعنی فکر نمیکنم اپیزودی از رباعیات خیام داشته باشیم که زیر 50,000 بار دیده شده باشه. این معنیش اینه که ریکامند هم میشه به بقیه مخاطبان و براشون جذابیت داره. و دلیل اینکه با سرعت پایینی تولیدش میکنیم، شاید سالی یک یا دو اپیزود از رباعیات خیام رو تقدیم حضورتون میکنم، به واسطه مباحث سنگینی که باید درش مطرح بکنیم واقعا نیست. به خاطر اینه که بخشی از مخاطبان ما برای شنیدن تحلیل رباعیات خیام در کانال ما هستن و خب رباعیات تعداد محدودی دارن و من اگر بخوام خیلی با سرعت تولیدشون بکنم به اتمامش خواهیم رسید و اون بخش از مخاطبانمون رو شفاف من عرض میکنم خدمتون، ممکنه از دست بدیم. این گونه در کانال هستن، ممکنه به این واسطه که انتظار رباعیات خیام رو میکشن به حافظ هم سری بزنن که خب دیگه در نیمه انتهایی عمرش یک خیام درونی درش فعال شده بود و خب با اندیشه جذاب حافظ هم آشنا بشن، اگر حوصله شنیدن شاهنامه فردوسی رو ندارن که بقده من واجبه، یا اگر اهل شنیدن تحلیل و تفسیر دیوان شمس مولوی نیستن. بنابراین هیچ کدوم از این پلیلیست ها رو متوقف نخواهیم کرد. تازه میخانه و مینامو نشان خواهد بود، سر ما خاک ره پیر مغان خواهد بود. حلقه پیر مغان از ازلم در گوش است، بر همانیم که بودیم و همان خواهد بود. هیچ کدوم رو متوقف نمی کنیم. این رو عرض می کنم چون می دونم دغدغه دارید، هر کدوم علاقمند یک پلیلیست در کانال هستید. کامنت ها رو می خونم، اگر دقت بکنید با یک لایک و یک ایموجی معمولا کامنت ها رو جواب میدم، مگر اینکه سوالی درش مطرح شده باشه که عذرخواهی می کنم در چند وقت اخیر نرسیدم حتی همین کار رو هم بکنم. اما اطمینان حاصل بکنید، من تک به تک کامنت های شما رو مطالعه می کنم، تک به تکش رو. و خب برخورد میکنم با اینکه اپیزود بعدی شاهنامه چی شد، سعدی چی شد، نمیدونم دیوان شمس چی شد، خیام آقا چی، یه سال از خیام خبری نیست و غزل بعدی حافظ کجا رفت، هیچ کدوم رو متوقف نمیکنم. به همش ادامه خواهم داد، همش رو هم به انتها خواهم رسوند اگر زنده باشم. اما من یک نفرم و این مبحث اصلی است که امشب میخوام راجع بهش صحبت بکنم و ازتون انتظار دارم با دقت گوش بدید و اگر امکان داشت بها هم به این صحبت ها بدید. به همین دلیل تصمیم گرفتم براتون توضیح بدم یک ویدیو چقدر کار میبره و چه کارهایی روش انجام میشه تا با این کیفیت به دست شما برسه. من تک به تک کلماتی که بیان میکنم در تحلیلم رو مینویسم. علتش عدم تسلط در اجرا نیست. امروز که دارم باهاتون از دل صحبت میکنم که لاجرم شاید کمک کنه بر دلتون هم بیشتر بنشینه، بدون متن دارم باهاتون صحبت میکنم، نه مسئله این نیست. دیگه بالاخره هر کسی جلوی دوربین نشسته باشه و مدت مدیدی راحت میتونه صحبت بکنه دیگه، شرمی هم از دوربین نداره و خب اندکی دایره لغاتش اگه غنی باشه به راحتی میتونه مطالبش رو به سمع و نظر مخاطبش برسونه. مسئله این نیست. مسئله اینه که من خودم وقتی یه غزل به عنوان مثال از حافظ میخونم، این از وجوه مختلف که نگاه میکنم، خب هر بار که میخونم چیزی به ذهنم میرسه. شاهنامه میخونم همینطور، سعدی میخونم همینطور و ممکنه حین اجرای در حقیقت شرح و تحلیل اون قطعه، اون غزل، اون قصیده، اون مثنوی خدمت شما، همه این مطالبی که یک بار از ذهن من گذشته باشه رو خاطرم نباشه که خدمتون ارائه بکنم. بنابراین قبل از ارائه، از اینجا شروع میشه مسیر تولید یک پست که من به شدت با تمرکز نیمه شب میشینم و مینویسم متن اون پست رو. شاید حدود 3 الی 4 ساعت زمان ببره. عرض کردم کلمه به کلمه می نویسم. ممکنه چیزی اون بین فلبداه گفته بشه ولی تمامش رو می نویسم برای اینکه وقت ناقص نباشه. به حد وسعم کوشیده باشم هرچی که به ذهنم میرسه رو تقدیم حضورتون کرده باشم. از این مرحله میگذریم، بعد آماده بشم که بیام بنشینم جلوی دوربین. به هر حال اگه دقت کرده باشید هر سریالی در کانالمون رو با یک لوکیشنی میگیریم و خب حافظ یک لوکیشن و یک دکور داره، فردوسی یک دکور داره، سعدی من بعد از اینجا به بعد یک دکور خواهد داشت، خیام ما یک دکور من بعد خواهد داشت و
این معنیش اینه که برای هر پستی نورپردازی خاصی داریم، یعنی صحنه پردازی خاصی داره، به نحو خاصی دوربین ها قرار میگیره و معنیش این نیست که ما یک بار دوربین ها رو جایگذاری میکنیم، کادرها رو میبندیم و تا الالعبد میشینیم جلوی دوربین و صحبت میکنیم و دیگه نیازی به صحنه پردازی نیست، نیازی به کادر بندی نیست، نیازی به نورپردازی نیست، خیر. و خب خیلی سخت هم هست این موضوع که من به عنوان مثال هر بار میشینم تحلیل حافظ بکنم، تمام تلاش خودم میکنم که دو متن رو برای تحلیلم بنویسم کامل، که وقتی دوربین ها رو در حقیقت جایگذاری کردیم، کادرها رو بستیم، نور پردازی کردیم، حداقل بتونم روبروی دوربین دو تا از غزلیات رو شرح بدم که خب توی هفته های متوالی شما تماشا بفرمایید. شاهنامه همینطوره، خیام همینطوره، خسرو و شیرین همینطوره، نظامی گنجوی در حقیقت اگر خاطرتون باشه فکر میکنم 2 سال پیش لیلی و مجنون رو هم خوندیم، اون هم لوکیشن خاص خودش رو داشت. بنابراین دائما این دوربین ها در حال حرکت هست، دائما در حال نورپردازی و سنجش هستیم، این خودش یک بخشی از ماجراست. حاضر شدن من برای نشستن جلوی دوربین بخش دیگری از ماجراست، همیشه این شکلی نیستم، خیلی از اوقات واقعا باور کنید ترجیح میدید ریخت و قیافه منو اون شکلی که هستم نبینید وقتی خیلی خستم. و تمام این مسائلی که عرض کردم شاید کوچکترین زحمت برای تولید این کانتنت، اینکه من تراوشات ذهنیم رو بنویسم برای شرح یک غزل، شرح یک قسمت از شاهنامه فردوسی، شرح گلستان سعدی یا هر منظومه‌ای که در دست تحلیل داریم و خب بشینم پشت دوربین، شاتر دوربین رو بزنم و صحبت بکنم، دکمه ریکورد دوربین رو بزنم، این خیلی پیچیده نیست. این شاید پروسه ضبط یک اپیزود 1 ساعت و ربع از شاهنامه فردوسی بیش از 1 ساعت و 35 دقیقه، 1 ساعت و 40 دقیقه طول نکشه با تمام توپخ‌هایی که ممکنه وسطش بزنم، چون همیشه هم انقدر ساده صحبت نمی‌کنم، همیشه انقدر روون نیست همه چیز. مسئله از بعد از این شروع میشه، یعنی این پست پروسسش مسئله اصلی است. وقتی که با 3 تا دوربین داریم فیلم برداری می‌کنیم و با عمق رنگی 10 بیت داره فیلم برداری میشه، 3 تا فایل 1 ساعته 4K داریم ضبط میکنیم، هر دوربین 100 گیگابایت حجم فایلش هست، اینها باید منتقل بشه به یک کامپیوتر و خب اون سیستم هم باید در حقیقت یه کارت گرافیک و CPU و پروسسور سهمگینی داشته باشه که بتونه این رو ادیت بکنه و در انتها رندر بگیره. این انتقال فایل ها یک زمان از ما میگیره، پس از این فرایند ادیتش که وحشتناک زمان میبره، چون به عنوان مثال شاهنامه من وقتی براتون میخونم هر بار فکر میکنم حدود 100 الی 120 بیت رو میخونم. در ابتدا 20 بیت میرفتیم جلو که به این نتیجه رسیدم 70 سالم بشم تموم نمیشه، بنابراین تصمیم گرفتم 100 بیت بریم جلو. فکر میکنم از قسمت 15-16 بود که کمی با ادبیات شاهنامه که احساس کردم مخاطب آشنا شده، سعی کردم دیگه به ریشه شناسی لغات نپردازم، از ادبیات در حقیقت از پارسی باستان و سغدی و پارسی پهلوی و ساسانی و اینا کمی بگذرم برسم به امروز و خب سعی بکنم بیشتر به معنی ابیات بپردازم. 100 بیت رو من میخونم و خب من از نسخه بیروت میخونم چون نسخه دقیق تری هست شاهنامه به عنوان مثال. شما در سطح اینترنت بهترین نسخه‌ای که ممکنه پیدا بکنید نسخه مسکو هست به عنوان مثال در سایت گنجور، که خب اختلافاتی داره با در حقیقت نسخه‌ای که من میخونم. در ابتدا من میخوندم، ادیتور از نسخه گنجور استفاده میکرد، کپی میکرد که یک جایی میدیدید بین چیزی که من میخونم با چیزی که نوشته میشه در صفحه تفاوت‌هایی هست. از یه نقطه‌ای به بعد دوباره همون سیم ایدئالیست بودن من که وصل شده بود باعث شد به این نتیجه برسم که نخیر، همه 120 بیت باید دوباره تایپ بشه و همه این 120 بیت درست بر مبنای چیزی که میخونم باید نمایش داده بشه. و خب میتونید تخمین بزنید این کار سختی است واقعا، 1 ساعت و خورده ویدیو رو ادیت کردن و خب تک به تک این کلمات رو تدقیق کردن، خود این پروسه ادیت نزدیک چندین ساعت طول میکشه، چندین نفر ساعت باید بگم طول میکشه و پس از اون 2 بار باید این ویدیو حداقل دیده بشه که این متن با کلام من همخوان باشه، جایی که من شروع آکسان گذاریاش درست باشه، جایی که کات میخوره درست باشه. برای همین دقت کرده باشید 5 بیت به 5 بیت تو شاهنامه به عنوان مثال من تکرار میکنم که الان بیت فلان هستیم، الان بیت الان هستیم، به این دلیله که ادیت
در هنگام ادیت بدونیم که از کجا باید کجا کات خورده، چه ابیاتی باید نوشته بشه که از دست در نره، یعنی اونم همه فکر شده بوده. و خب پس از این که ادیت میشه، بعد باید تازه رندر بشه، بعد از این که رندر میشه باید آپلود بشه، بعد از این که آپلود میشه باید تایتل نوشته بشه، دیسکریپشن نوشته بشه، تایم اسنپ زده بشه، بر اساس اون دیسکریپشن تگ هم تولید بشه، تگ هم به ویدیو اضافه بشه. عذرخواهی میکنم یه ذره تکنیکاله، قطعا میدونم که در جریان بخش اعظمش هستید، سئو نویسی بشه که توی سرچ بیاد بالا و خب تا به دست شما برسه و منتشر بشه. تازه همه اینا به کنار، گرافیکی که باید انجام بشه، باید برای تولید کاورش باید ثامنیل تولید بکنیم که خب قدیم همش رو باید گرافیکی انجام میدادیم، امروز میتونیم به AI توضیح بدیم و تصاویر رو از AI استخراج بکنیم. یه سروری فکر کنم میدجرنی توی دیسکورد داره، از طریق اون انجامش میدیم. ولی خب اون هم تا به تصویر دقیق برسیم نیاز هست که چندین با نزدیک یک ساعت به در حقیقت دیسکورد و به سرور میدجرنی توضیح بدیم که دقیقاً چی می‌خوایم، که کم کم تدقیقش کنیم. تصویر انتهایی جاهایی باید دستخوش تغییرات گرافیکی بشه تا اون چیزی که می‌خوایم در بیاد و پست برسه به دست شما. تقریباً که نه تحقیقاً اگر بخوام خدمت شما عرض بکنم، تولید یک پست از شاهنامه فردوسی اگر بدون وقفه انجامش بدیم بین 24 تا 36 ساعت زمان از ما میگیره، از لحظه‌ای که من شروع به نوشتنش میکنم تا لحظه‌ای که شما ببینیدش بین 24 تا 36 ساعت. زمانی که در ایران کانتنت رو تولید میکردم، خب به نجه رسیده بودیم که مخاطبی هم پیدا کرده، خودمون رو جمع جور کردیم، سعی کردیم تیمی کار بکنیم و خب منطقی تر بود هزینه ها توی ایران برای اینکه یک تیم داشته باشیم. و من اگه دقت بکنید توی اوج کارمون فکر میکنم دو سال پیش سه روزی یه اپیزود تقدیم حضورتون میکردیم با زیرنویس، که اونم پروسه عجیب و غریب خودش رو داشت و کار مشکلی بود. اما پس از اینکه مهاجرت کردیم یک 6 ماهی شات داون شدیم، به خاطر اینکه اصلا شرایط برای اینکه بتونیم استیبل بشیم که به کارمون ادامه بدیم، دوباره استودیویی درست بکنیم، طراحی بکنیم، که حالا همه اینا رو عرض میکنم خدمتون که خب با توجه به تخمین هزینه‌ای که در ابتدا عرض کردم خدمتون، همه اینا رو به لطف اسپانسرمون انجام دادیم که ایشون هم حتما دغدغه شخصی داره، ولی اسپانسر ما که شرکت فیوتک هست، خانم و آقای مخبری، قاعدتا یه شرکتی هستن های تک که در زمینه تولید سنسور فعالیت میکنن و بیان نام این شرکت در یه همچین ویدیویی که در کاتگوری ادبیات پارسی هست به کسب و کار شرکت فیوتک قطعا کمکی نخواهد کرد و اونها هم دغدغه شخصی دارن که ما کمک میکنن که این کانتنت رو تولید بکنیم، که از همینجا سپاسگزارشون هستم، اگر نبودن ممکن نبود. به هر حال بگذریم، رسیدیم به نقطه‌ای که خب 6 ماه شات داون شدیم و پس از اون تقریبا تعلق ادامه دادیم و خب رسیدیم به نقطه‌ای که تا قبل از نوروز تقریبا هفته یک اپیزود تقدیم حضورتون می‌کردم. چون باورتون بشه یا نه، در حال حاضر تمام این پروسه‌ای که عرض کردم خدمتتون رو انفرادی انجام میدم، همش رو خودم باید انجام بدم و خب ترجیح من این هست که اگر تراوشات ذهنی من برای شرح و تحلیل این ابیات به دل شما نشسته، خب اون کار رو من باید انجام بدم. این ترجیح هم اینه که سعی بکنم بشینم پشت دوربین هرچه بیشتر تولید بکنم و بقیهش رو بقیه انجام بدن، چون ادیت این ویدیوها رو هر کسی غیر از من هم میتونه انجام بده، آپلود کردنش رو یک ادمین با هر کیفیتی از دانش میتونه انجام بده، فقط کافیه به شبکه‌های اجتماعی وارد باشه، نیازی نیست من این کارها رو بکنم. و خب این به روزی رسوند من رو که امروز در خدمتون هستم. اگر تقریبا برگردید به 2 سال گذشته، میبینید که بسیاری از موهای من ریخت در اثر فشاری که 2 سال گذشته تحمل کردم و اونقدر وقت ندارم که حتی به خودم رسیدگی بکنم، درگیر اضافه وزن هم شدم حتی و فشار سنگینی به من وارد کرد. و خب ایده ویدیو پادکست فیوز رو هم در ذهن پرورونده بودیم که انجامش دادیم، البته که پروداکشن، یعنی پری پروداکشن بسیار سنگینی داشت، هزینه بسیار سنگینی هم داشت که اون هم به کمک عزیزان میسر شد و شروع کردیم به تولیدش. قسمت اولش رو تولید کردیم، اگر ندیدید حتما ببینید، لینکش رو این بالا میشه فکر میکنم قرار میدم حتما خدمتون تماشا بفرمایید اگر تماشا نکردید. فکر میکنم به عنوان پست اول یک کانالی که در یوتیوب معرفی هم نشده بود رکورد شکنی کرد،
اپیزود اول این مصاحبه ها که پخشش کردیم تا لحظه اکنون که باهاتون صحبت میکنم بیش از 100,000 بازدید گرفت. کانالی که فقط همین یک ویدیو درش هست و جایی هم معرفیش نکرده بودیم، هیچ تبلیغاتی هم براش نکردیم و خب عرض کردم پروداکشن سنگینی داشت، خیلی هزینه سنگینی هم متقبل شدیم بابتش به کمک عزیزانی که نامشون رو بردم و خب تونستیم استارتش بزنیم. به من نشون میده این بازدیدی که این تک ویدیو گرفت که خب پروژه ویدیو پادکست فیوز که قراره در اون عزیزانی روبروی من بنشینن و با هم مصاحبه بکنیم که فرقی نمیکنه از لحاظ اقتصادی، از لحاظ اجتماعی، شاید ممکنه که هنرمند باشه، شاید یک ورزشکار باشه، شاید یک کارآفرین باشه، شاید یک فیلسوف باشه، شاید یک نویسنده باشه، شخصی که روبروی من میشینه در حقیقت ویدیو پادکست فیوز و باهاش به محاوره و صحبت و شاید مصاحبه و یا حتی شاید یه وقتای هارد تاک بپردازیم، حتما باید چیزی برای ارائه به شما داشته باشه و خب اون کانتنت به من نشون داد که پتانسیل در حقیقت عجیب و غریبی برای آزاد شدن داره و مخاطب بسیاری در شبکه‌های اجتماعی داره، چون یه مقدار سطحش به اندازه پرژن پویتی تخصصی نیست و سریالی هم نیست، یعنی هر قسمت یک مهمان داریم، در هر قسمت با مهمان اون قسمت راجع به یک موضوع واحد صحبت نمی کنیم و خب این برای مخاطب قطعا جذابیت داره. خب وقتی به این لحظه میرسیم، منطق به من میگه وقتی یک اپیزود از یک کانال جدید رو تولید کردم و یک همچین بازدید عجیب و غریبی داشت، خب منطقی است که من تمام وقتم رو صرف اون بکنم و بپردازم مستقیما به ویدیو پادکست فیوز و منطق اقتصادی بازاری دو تا چهار تا به من میگه که پرژن پویتری رو باید متوقف بکنم و به ویدیو پادکست فیوز بپردازم. اما این منطق رو که بذاریم کنار، فراموش نباید بکنیم، من کاملا شفاف و صادقانه عرض میکنم، من احساس مسئولیت میکنم نسبت به 36,000 مخاطب عزیزی که الان ممکنه بخشی از اونها این ویدیو رو در حال تماشاش باشن، احساس مسئولیت نسبت به تک شما میکنم، اما بیش از احساس مسئولیتی که نسبت به شما دارم، دغدغه من باعث میشه که من این کانتنت رو ادامه، من نمیتونم پرژن پویتری رو بذارم کنار، چون دغدغه شخصی من باعث تولیدش شده بود. من مرده شما زنده، غیر ممکنه، به همین شدت و عدت عرض میکنم خدمتون، چون نسبت بهش اطمینان کامل دارم و ذره شک درش جایز نیست که تا دهه های آتی امکان نداره کسی رو پیدا بکنید که روی منفعت این مدل کانتنت حساب کرده باشه، از بی به نام خداوند جان و خرد تا نون آخرین بیت شاهنامه فردوسی، هر آن کس که دارد هوش و رای و دین پس از مرگ بر من کند آفرین، تا اون نقطه رج به رج و خط به خط رو برای شما تحلیل و تفسیر کنه. هست در شبکه‌های اجتماعی که ممکنه روخانی کرده باشن یا به شکل خلاصه داستان‌های شاهنامه رو با زبان در حقیقت نمنظوم، منصور و محاوره‌ای تقدیم حضورتون کرده باشن، ولی غیر ممکنه شما پیدا بکنید کسی رو که این منظومه رو به شکل ویدیویی شرح و تحلیل کرده باشه، رج به رج، خط به خط، بیت به بیت، کلمه به کلمه رو معنی کرده باشه، و پیدا هم نخواهید کرد در آینده، چون یه دغدغه، یعنی یک بار سهمگینی باید بر اثر دغدغه رو دوش یک نفر باشه که دست به انجام همچین کاری بزنه. من هر چقدر که جلوتر میرم، ما که اصلا در مقام مقایسه با فردوسی، ما نه من، بزرگتر از من هیچی نیست، هرچی میگذره و میریم جلوتر بیشتر درک میکنم که این بزرگمرد چه رنجی رو تحمل کرد تا این منظومه رو به اتمام برسونه. من الان که دارم با شما صحبت میکنم 34-5 سالمه، 31-2 سالگی شروع کردم، فکر میکنم با همین فرمانروایی بدیم من تو 45-6 سالگی بتونم شاهنامه فردوسی رو با نزدیک، فکر میکنم 800-900 قسمت باید تولید بکنم تا تموم شه، قسمت 52-3 هستیم الان و موهام سفید خواهد شد. کسی این کار رو نکرده و نمیکنه، نمیگم دغدغش نیست، دغدغش در خیلی ها هست، اما امکانش نیست، چون اصلا این کانتنت درآمدزایی نیست. با این تجهیزاتی که عرض کردم خدمتون،
یه نفر خب هر کانتنتی میتونه تولید، سخت نیست اصلا من بشینم جلوی دوربین به فلان اتفاق، به فلان استیج لایوی که یک خواننده خونده، به فلان ویدیو کلیپ طنز، به صدای فلان خواننده، به اکت فلان بازیگر ریاکشن نشون بدم و اصلا کار خیلی پیچیده ای نیست. نیاز به این همه پروسس چه قبل از تولید چه بعد از تولید نداره. و خب چون کانتنت از نقطه‌ای به بعد دیگه شانه به شانه کانتنت زردم میزنه، مخاطب فراوانی هم داره و خب درآمدزا هم هست. اما یک ساعت و ربع هر اپیزود رو تولید کردم، من تا الان فکر کنم بالغ بر 55 ساعت از شاهنامه رو تولید کردم. کار بسیار دشواری است، یعنی باید جای ما باشید که درکش بکنید. بسیار دشواره و کسی انجامش نمیده چون درآمدزا نیست و ما هم تا امروز ادامهش دادیم. تا یه نقطه‌ای ما ادامه دادیم، از یک نقطه‌ای به بعد پس از مهاجرت من ادامه دادم به واسطه کمک اسپانسرمون. در غیر این صورت اصلا واقعا غیر ممکن بود تا این نقطه هم ادامه بدیم و امروز باید دستنها این کار رو انجام بدم. توی ایران ممکن بود که تیم داشته باشیم و خب فکرم هم بود که الان که بیرون از ایران هستم کماکان داخل ایران بتونم یه تیم درست بکنم چون هزینش کمتره، ولی با این وضعیت وحشتناک اینترنت عملا غیر ممکنه، چون همونطور که عرض کردم هر ویدیوی ما حداقل 300 گیگابایت در حقیقت فضای اشغالی فایلیست که ریکورد میکنی و 300 گیگابایت رو ارسال کردن به ایران بعد ادیت شدن تحویل گرفتن اصلا شوخی مضحکی بیش نیست، امکان پذیر نیست. بنابراین اگر بخوام تیم داشته باشم باید بیرون از ایران این کار بکنم، که درک میکنم عزیزانی که داخل ایران زندگی میکنن، با اینکه داخل ایران هم الان به شدت تورم باعث گرونی افسار گسیخته شده درک میکنم، اما بازم مبالغی که اینجا باید صرف تولید محتوا بشه تقریبا بین 3 تا 5 برابر هست. بنابراین یه ادیتور بیرون از ایران خیلی کم بگیره 3 برابر یک ادیتوری میگیره که داخل ایران داره زحمت میکشه و ویدیوها رو ادیت میکنه. خب به هر حال امکانش نیست به واسطه همین مشکلات و معضلات تکنیکالی که عرض کردم داخل ایران تیم تشکیل بدیم. بنابراین خبر ناگوار برای من که باید خدمتتون عرض بکنم اینه که توان ما برای تولید پرژن پوئتری در حال حاضر، توان ما که دیگه توان من عملا چون انفراد این کار رو میکنم، 1 پست در هفته است. و خب میدونم چقدر رنج باید متحمل بشید. عزیزی ممکنه دیوان و حافظ دوست داشته باشه، بعد 3 الی 4 هفته صبر بکنه تا نوبت به دیوان و حافظ برسه. عزیزی ممکنه شاهنامه دوست داشته باشه، 3 الی 4 هفته باید برای قسمت بعدی صبر بکنه. سعدی همینطور، خیام همینطور، دیوان شمس همینطور، خسرو و شیرین که الان اواسطش هستیم 10 قسمت رو تولید کردیم به جای جذابشن رسیده همینطور. من واقعا درک میکنم، من هم لذت میبرم از اینکه کامنت های شما رو میخونم، از اینکه آرش قسمت بعدی چی شد، پس چرا ما رو معطل گذاشتی، هم واقعا لذت میبرم هم غصه میخورم. لذت میبرم از اینکه من تونستم مخاطبی رو جذب این کانتنت کنم که واقعا منتظره تا قسمت بعدی در حقیقت منتشر بشه که ببینه. و خب رنج میکشم از اینجا که واقعا دیگه توانش رو ندارم با سرعت بیشتری از این کار بکنم، چون ویدیو پادکست فیوز رو هم شروع کردیم و اون پروژه بسیار مهمی است و نشون داده که مخاطب داره. اون کانتنت رو هم با کیفیتی تولید کردیم که من در فضای یوتیوب فارسی نمونش رو ندیدم. یعنی قبلش بسیار فکر کردیم، یه پروداکشن درست حسابی براش طراحی کردیم و سعی کردیم با روشی ببریمش جلو که یک استاندارد در مصاحبه و ویدیو پادکست در فضای یوتیوب فارسی، اصلا فضای کانتنت فارسی تولید بکنیم که من بعید میدونم حتی در صدا و سیما با اون کیفیت پیدا بکنید، با اون ابزار عریض و طویل ولی با اون مغزهای کوچک زنگ زده. بگذاریم. بنابراین علت این که این توضیحات رو خدمت شما عرض کردم اینه که من اولا عرض بکنم که هیچ انتظاری از مخاطبم ندارم. اگر درخواستی که الان خدمتون عرض میکنم بهش جامعه عمل پوشیده نشه، هم من تولید کانتنت پرژن پوئتری رو هیچ وقت متوقف نخواهم کرد. تا زمانی که من زندم پرژن پوئتری سر جاش خواهد بود و حتی با هفته 1 پست ادامه خواهد داد و ادامه خواهیم داد تا جایی که من جان در بدن داشته باشم ادامه میدم، چون برای من دغدغه است که یک دایره المعارف درست بکنم. اما در اوج کار ما در ایران که خب تیم داشتم،
سه روزی یک پست رو عرض کردم خدمتون تقدیم میکردیم، یعنی ماهی 10 پست که خب الان تقلیل پیدا کرده، فکر میکنم به ماهی در بهینه ترین حالت ممکن 4 پست، چون همه رو باید تنهایی انجام بدم و خب یه پروژه سنگین ویدیو پادکست فیوز هم که من اضافه شده که خب منطقا باید وقت زیادی براش بذارم، چون هزینه زیادی رو هم براش متحمل شدیم و خب پتانسیل زیادی هم داره. اما من فکر میکنم به کمک شما بتونیم این مسئله رو حل بکنیم و همونطور که عرض کردم از مخاطب داخل ایران که به هیچ عنوان انتظار ندارم، به هیچ عنوان انتظار ندارم، چون میتونم درک بکنم که تو چه فشار اقتصادی، خفقان اجتماعی و حصارهای متعدد دارن زندگی میکنن و داریم زندگی میکنیم. حتی ما که بیرون هم هستیم همین اتفاقات میفته، از دور فقط این گونه نیست که ناظر باشیم، لمسش میکنیم. بنابراین هیچ انتظاری از مخاطب داخل ایران اون ندارم و فکر میکنم این گره به دست مخاطبانی باز میشه که از خارج از ایران ما رو میبینن و دسترسی به پرداختهای بین المللی دارن. راهکار، شاید ساده ترین راهکار برای من این بود که یکی از پلیلیست هامون رو ببرم ذیل ممبرشیپ، یعنی بگم به عنوان مثال پلیلیست شاهنامه ما که کمترین بازدید رو داره، بین 3,000 تا 4,000 نفر تماشاش میکنن، رو فقط ممبرهای کانال ببینن، سابسکرایبرها نه، ممبرهای کانال. که خب 3 لول ممبرشیپ داریم، فکر میکنم لول اولش 4.99 فکر کنم حدود $5 باشه، لول دومش 15 و لول سومش $50. و بگم که خب ممبرهای ما فقط میتونن تماشا کنن و پست ها رو فقط برای ممبرها منتشر بکنم. که واقعیت موقعی که تیم داشتیم بحث این هم شد زمانی که قرار بود مهاجرت بکنیم که خب قرار فشار سنگینی به ما بیاد، ولی صحبت هم با اسپانسرمون کردم، بسیار به ما کمک کردن که این اتفاق رخ نده و بیش از این من خودم راضی به انجام این کار نبودم. اگر یوتیوب در ایران فیلتر نبود، اگر یوتیوب و اگر اصلا اساساً به واسطه این اتفاقات عجیب و غریب غیر قابل تصوری که در ایران متاسفانه داره رخ میده، دسترسی به پرداخت‌های بین‌المللی برای همه مردم بسته نبود و مردم اینقدر محدود نبودن و با مبلغ خیلی اندکی میتونستن ممبر کانال بشن، اون موقع شاید. ولی در حال حاضر که مخاطب اصلی من اتفاقا در ایران هست، با اینکه بیشتر مخاطبانم بیرون ایران هستن، اون جامعه هدفی که من به دنبالشون هستم که از لحاظ فرهنگی آگاهشون بکنم در سطح توان خودم البته، داخل ایران هستن، دغدغه من اونها هستن. بنابراین من نمیتونم، یعنی من زیر بار این موضوع نمیرم که یک بخشی از کانال رو ببرم ذیل ممبرشیپ و خب این گونه محروم میشن یک بخشی از عزیزانی که داخل ایران هستن و نمیتونن این کانتنت رو ببینن. حتی اگر بخوان ممبر کانال بشن و بخوان به عنوان مثال ماهی $5 به کانال پرداخت هم بکنن، باز هم نمیتونن، چون ابزارش نیست، چون پرداخت بین المللی توانش نیست که انجام بشه داخل ایران. بنابراین یک دسته ای از عزیزان که به واسطه همونها کانال رشد کرده و من دغدغه دارم براشون، از دیدن این کانتنت محروم میشن و من غیر ممکنه که این کار رو بکنم. بنابراین این راه رو میذاریم کنار. در حال حاضر که باهاتون صحبت میکنم، کانال ما 46 ممبر داره که من برای اینکه اجحاف هم نکنم نام همه رو حفظ نیستم، تا میتونم از رو بخونم ممکنه حوصله عزیزان رو سر ببره، نام تک به تک این عزیزان رو داخل دیسکریپشن همین پست همین الان اگر نگاه بکنید، پاز بکنید ویدیو رو، تک به تک رو نوشتم. برخی از این عزیزان از 2.5 سال پیش ممبر کانال ما هستن، برخی از عزیزان هم 2 ماه شروع کردن. در حال حاضر 46 ممبر داره کانال و برای اینکه ما بتونیم مجدداً یک تیم جمع بکنیم، کانال ما از مخاطبانی که خارج از ایران ما رو تماشا میکنن نیاز به 250 ممبر داره. یعنی 250 عزیز باید کمک بکنن به این کانتنت. واقعیت این مبلغی هم که برای ممبرشیپ پرداخت میکنن هر کدوم از لول ها فرقی نمیکنه، 70% به ما میرسه، 30% رو یوتیوب برمیداره، در انتهای سال باید برای اون 70% باقی مونده هم تکس پرداخت بشه. حالا من ورود به این مسائل نمیکنم، محاسبه که من کردم مینیمم 250 ممبر هست و خب کلید حل این مشکل در دست مخاطبان است که خارج از ایران ما رو تماشا میکنن. ممکنه از طریق پیپال همین کارو بکنن، ولی خب ممبرشیپ از این جهت سیفه، با اینکه در حقیقت مبلغ بیشتری رو ما باید به یوتیوب پرداخت بکنیم که ماهیانه سر وقت این انجام میشه و قابل اتکاست. یعنی ما میدونیم که انقدر ممبر داریم و خب
اینقدر درآمد از ممبرشیپ کانال داریم که میتونیم این رو صرف تشکیل تیم بکنیم و میدونین دیگه روی این مبلغ و این تعداد ممبر میتونیم حساب بکنیم. و خیلی سخته که انتظار داشته باشیم از مخاطب ما حتی خارج از ایران با دغدغه‌های متعددی که داره، بسیار سخت ازش انتظار داشته باشیم که سر ماه، مثلا سر ماه به سر ماه در یک تاریخ مشخصی یادش باشه که مثلا کمک به مجموعه ما بکنه. بنابراین ممبرشیپ میتونه گزینه خوبی باشه. چیز دیگه که به ذهنم میرسه ساختار پاتریون هست که فکر می‌کنم اونجا هم بتونید این کارو بکنید. دیگه منتظر نظرات خود شما عزیزان هستم که ببینیم راهکار چی هست. با این راهکار میتونیم تیم درست بکنیم و مجدداً علارغم این که ویدیو پادکست فیوز رو با قدرت تولید میکنیم، پرژن پویتری رو هم هر سه روز یک پست تقدیم حضورتون بکنم، با همون سرعت ادامه بدیم، هم سریعتر به اتمام میرسه، هم فشار واقعا از روی من برداشته میشه، افیشنسی من کاملا پایین اومده، واقعا خسته کننده شده برام، چون همه چیز رو باید یک نفره انجام بدم. یه روزایی معمولا شبا کار میکنم تا روز بیدارم و صبح میخوابم، پس از چند ساعت که بیدار میشم این کلندرم رو که نگاه میکنم، این نوت در حقیقت گوشیم رو نگاه میکنم که کارام رو توش مینویسم، انقدر زیاده که اصلا نمیدونم از کجا باید شروع بکنم و این باعث میشه بعضی روزها اصلا رها بکنم، واقعا انقدر به هم میریزم که ممکن نتونم کارم انجام بدم. همه اینو به کنار، عرض کردم مینیموم 250 ممبر در کانال نیاز داریم و هر ممبر جدیدی هم که اضافه بشه اسمش رو زیر این پست قطعا توی دیسکریپشن اضافه خواهم کرد، هر لحظه که شما نگاه کنید ممکنه آپدیت شده باشه. بنابراین این راه حلیست که به نظر من میرسه. اما چرا من انتظار دارم که دست به دست من بدید که این اتفاق بیفته؟ این از همش مهمتره. عرض کردم اگر این اتفاق هم نیفته من هیچ انتظاری از مخاطبم ندارم، وظیفه منه که برای دغدغه شخصیم تلاش کنم و تا جایی که میتونم این کانتنت رو ادامه ببرم و واقعا دلم نمیخواد همه بار تولید این کانتنت رو به دوش اسپانسرمون بنازم، چون گناه نابخشودنی مرتکب نشدن که درگیری همچین ماجرایی شدن. اما چرا انتظار دارم که دست به دست من بده مخاطبی که خارج از ایران من رو میبینه و این امر رو محقق بکنه؟ این از همش مهمتره. برای اینکه اهمیت این موضوع رو بیان بکنم با یه سوال شروع میکنم. چرا ما صدا و سیما رو تماشا نمی کنیم؟ یک پلتفرمیست، یک کنداکتور مشخصی داره که از صبح تا شب یک رنگ سلیقه رو پوشش میده، یک ایدئولوژی پشتش هست و خب تولیداتش رو هم که میبینید رفته رفته به یغما داره میره. واقعا امکان این بود برام در ابتدا که شروع کردیم، پیشنهادی هم از شبکه 7 شبکه آموزش به من داده شد زمان که داخل ایران بودم که خب شروع بکنم این کانتنت رو در شبکه آموزش تولید بکنم و خب مجبور بودم خودم رو سانسور بکنم، یه سری چیزها رو بگم یه سری چیزها رو نگم و خب اگر حافظ مینشینه راجع به شراب صحبت میکنه، شرابی که روی میز هم گذاشته و در حال نوشیدنش هست، چه داره غم میخوره، چه به یاد یار میخوره، چه اصلا ساقیش یک دلبر سیم ساق هست رو من بگم، همه این میها به آسمان مربوطه. من اهلش نیستم، من نمیتونم این گونه نه کلام حافظ رو تحریف بکنم، نه به حافظ ظلم بکنم، نه خودم رو این گونه سانسور بکنم. نمیبینیم. چرا نمیبینیم؟ دلایلش این هاست. اولا دوران تماشای تلویزیون به این شکل که یک کنداکتوری داشته باشه که از پیش تعیین شده و ما حق انتخابی درش نداریم، فکر کنم حداقل 4-5 سال است گذشته، نه فقط در ایران، در ایران که دیگه اصلا به یغما رفته صدا و سیما، رسانه چیزی به نام رسانه ملی ما نداریم، به یغما رفته، واقعا به خاک و خون کشیده شده دیگه، کسی نگاه نمیکنه. و خب به واسطه روند تولید محتوا یا حتی سرعت زندگی یا حتی سرعت رشد تکنولوژی، دیگه دوران این که شما بنشینید پای تلویزیون و فلان ساعت بر اساس یک کنداکتور از پیش تعیین شده فلان برنامه برای شما پخش بشه تقریبا گذشته. و خب معمولا در شبکه‌های اجتماعی انتخاب می‌کنیم، یا در خارج از کشور کیبل تیوی هست و تیوی باکس هایی هست که هر کدوم، یکی نتفلیکس رو داره، یکی به عنوان مثال اچ پی او رو داره، شما اگه یه سریالی می‌خواید ببینید یا در حقیقت یک برنامه‌ای برای اینترتین شدن می‌خواید نگاه بکنید، انتخاب می‌کنید، دانلود می‌کنید یا آنلاین استریم می‌کنید، می‌بینید و شما قدرت انتخاب دارید که در لحظه اکنون چی می‌خواید ببینید. محدود به چند کانال نیستید که هر کدوم در اون لحظه
داره یک چیزی رو نشون میده. حالا میزن شبکه یک معمم داره راجب سیاست صحبت میکنه، میزن شبکه دو یک معمم داره احتمالاً برنامه کودک تولید میکنه، میزن شبکه سه یک معمم داره راجب فوتبال صحبت میکنه، میزن شبکه چهار یک معمم داره راجب فلسفه صحبت میکنه که اصلا ارتباطی احتمالاً بهش نداره، میزنید شبکه 5 یک معمم احتمالاً در راجع به ترافیک صحبت میکنه، شبکه 6 هم بزنید احتمالاً در بهترین حالت یک معمم نشسته داره خبر تولید میکنه براتون، خبر رو هم بیان نمیکنه، خبر رو تولید میکنه براتون اونگونه که دلش میخواد. بنابراین دوران اون گذشته. نه خب مخاطب انتخاب میکنه. چرا صدا و سیما نمیدیدیم؟ به علت اینکه ایدئولوژیکه، به علت اینکه کنداکتور از پیش تعیین شده داره و سلیقه ما درش نیست و مهمترین اتفاقی که میفته و باعث میشه که ما نبینیم اینه که معتقدیم درش شایسته سالاری رخ نمیده. یعنی کسی که میشینه اونجا برنامه رو تولید میکنه دیگه حداقل امروز که دیگه اطمینان داریم سرش به تنش نخواهد ارزید و الا در این پلتفرم تولید محتوا نمیکنه. البته احترام میذارم به کسانی که کماکان دارن کار میکنن اونگونه و بعضی وقت واقعا چاره ای نیست، سینماگر چاره ای نداره و داخل ایران فیلمش رو تولید بکنه، کارگردان پروانه نمایشش رو باید اونجا بگیره، چاره ای نداره بالاخره باید با مجوز فیلم بسازه، اینا همه رو اینا رو بذاریم کنار. اتفاق اساسی که میفته اینه که این پلتفرم رو که همه رها کردن، شبکه‌های اجتماعی که دست ماست، ما انتخاب میکنیم چی ببینیم. اینکه همش فیلتره، خب همه وی پی ان داریم، به هزینه هایی که باید متحمل بشیم برای اینکه بتونیم انتخاب بکنیم چی ببینیم من کاری ندارم، اونا خودش مستلزم سخن فراوانه، ولی ما انتخاب میکنیم چی میبینیم. وقتی موبایلمون رو در دست میگیریم، وقتی پشت کامپیوترمون میشینیم، وقتی پشت تلویزیون هوشمندمون میشینیم، ما در اپلیکیشن های مختلف انتخاب میکنیم چی ببینیم. چی باعث میشه که یک تولید کننده محتوا که ابزار تولید محتوا هم داره محتوای زرد تولید بکنه؟ تا حالا به این فکر کردید؟ ما فقط میشینیم نگاه میکنیم به این موضوع که حتی اونهایی که دغدغه‌مند هستیم که چه وضعیت فاجعه‌ای شده، چه وضعیت عجیب و غریبی شده که شما در هر پلتفرمی، در هر شبکه اجتماعی کانتنتی میخوای نگاه بکنی، کانتنتی که بهت ریکامند میشه زرده. اصلا دیگه نیازی نیست بهتون توضیح بدم، آدمهایی رو شما میشناسید، در روزمرگیتون این اینستاگرام رو اسکرول میکنید و به پایین میرید، آدمهایی رو میشناسید، اسامی متعددی هست که من اگه اسمشون رو بیارم قطعا میشناسیدشون، تصویرشون رو ببینید میشناسیدشون، که اصلا کوچکترین تأثیری در زندگی من و شما ندارن. اگر شما ساعتهای متوالی که در اینستاگرام زمان سپری میکنید و مشغول اسکرول کردن هستید به واسطه کانتنت های 30 ثانیه یا 1 دقیقه‌ای که در تب ریلز میبینید و من بعد از 2 ساعت و 3 ساعت از شما بپرسم چی دیدید، بعید میدونم خاطرتون بیاد دقیقا چی دیدید، چون اصلا مجال فکر کردن در یک کانتنت 30 ثانیه‌ای برای شما فراهم نمیشه. و خب شاید سیاست شبکه اجتماعی هم این هست که از این طریق در حقیقت مخاطب جذب کنم، با اونها کاری ندارم. سیاست شبکه اجتماعی برای در حقیقت دریافت منفعت رو سلیقه عموم تشکیل میده دیگه، سلیقه عموم لیدش میکنه. چی میشه که ما انتخابمون کانتنت زرده؟ چی میشه ما انتخابمون پرانک و دوربین مخفیه؟ چی میشه که ما انتخابمون ریاکشن به فلان موسیقی است؟ یک هنرمند اصیلی یک موسیقی تولید میکنه و این موسیقی یک مقداری دیده و شنیده میشه و بازدید میشه. یک نفری با یک هدفون یک ریاکشن به این موسیقی نشون میده و 3 برابر این دیده میشه. فاجعه است این. اصلا من نمیدونم بگم چه بلایی سر فرهنگ ما اومده اصلا. یعنی عجیبه، ما نمیتونیم قره بشیم به تاریخ کهنمون و فرهنگ غنیمون. یه روزی ممکنه اینگونه بوده باشیم، امروز کجاییم؟ امروز باید به این موضوع دقت بکنیم. کانتنت زرد همه جای دنیا هست ولی در ایران وحشتناکه، وحشتناکه. چون به هر حال من دستن در کار تولید محتوا هستم، این رو بهتر درک میکنم. بالاخره آمار تولید محتوا رو میبینم در شبکه‌های اجتماعی، همه جای دنیا اینگونه هست. اما باور بفرمایید توی ایران وحشتناک. زمان این اتفاق میفته که من تولید کنندگان رو میذارم کنار. وقتی سلیقه عمومی این هست، یک نفر حاضر خودش رو حتی جلوی دوربین به ابتذال بکشه برای اینکه مخاطب جذب بکنه. دقت اگر کرده باشید
با این کاتگوری که میگم یک نفر حاضر خودش رو جلوی دوربین به ابتذال بکشه برای اینکه مخاطب جذب بکنه، حتما شما هم برخورد کردید. شخصی میشینه یک سازی میگیره دستش که حتی نمیدونه سرش کجاست، تهش کجاست، هیچ علم و سوادی نسبت به نواختنش نداره و شروع میکنه کاملا فالش بدون علم حتی روی همون سازی که بلد نیست به نوازدش میخونه و خب این وایرال میشه، چون خیلی چیز ویرد و عجیب و غریبه، یک بی‌هنری عجیب و غریبه. یاد فردوسی منو میندازه که در دورانی زندگی میکنیم که هنر خار شده و جادویی ارجمند و وایرال میشه و کامنت هاش رو که بخونید مواجه میشید با اینکه بد و بیراه و تمسخره که اون زیر بیان شده در کامنت ها، صرفا برای اینکه بخندن به اون آدم که حاضر شده خودش رو به ابتذال بکشه جلوی دوربین و منتظر همین کامنت های تمسخرآمیزه. یک نفر کامنت میده، تمسخرش میکنه و شخص دیگری اون کامنت رو ریپلای میکنه، او هم چیزی به این اضافه میکنه، اون ریپلای میشه، ریپلای بعدی هم ریپلای میشه و به همین ترتیب شما زیر یک پستی که هیچ محتوایی نداره، هیچ محتوایی، به ضرس قاطع میگم هیچ محتوایی و هیچ ارزشی نداره، هیچ کاری نمیکنه به غیر از اینکه وقت شما رو تلف کنه، مواجه میشید با جاری شدن سیلی از کامنت تمسخر. اما اون لحظه که این کامنت ها رو می نویسیم حواسمون نیست که اون آدمی که خودش رو به ابتذال کشیده جلوی دوربین رو همینا حساب میکنه. این کامنت هایی که برای هم می نویسید، این پست هایی که برای هم شیر میکنید بدون توقف از همین اتفاقات مسخره که در شبکه‌های اجتماعی میفته، باعث میشه که اینگیجمنت اون پست ها بره بالا. و وقتی اینگیجمنت اون پست ها میره بالا، کم کم در اون شبکه اجتماعی ریکامند میشه و کم کم مخاطب پیدا میکنه و تأسف انگیزه واقعا. اما همون آدمی که با این بی‌هنری به واسطه اینکه شما فقط تمسخرش کردید مخاطب پیدا کرده و هر کدوم از ویدیوها شاید حتی میلیونی بازدید بخوره و چندین میلیون نفر آدم به بی‌هنری او بخندن و چند ده هزار یا شاید چند صد هزار نفر برای تمسخر او کامنت بنویسن، مخاطب پیدا میکنه به واسطه همین تعداد بازدید که اصلا براش اهمیت نداره برای چی دارن نگاش میکنن. پس از چندی شما به خودتون میاد بعد دو سه ماه و میبینید داره در اون شبکه اجتماعی که فعالیت میکنه، به ویژه در اینستاگرام به عنوان مثال، تبلیغات میکنه، تبلیغ میگیره، بابت هر استوری که میذاره 10 الی 20 میلیون مطالبه میکنه و این اون لحظه مرگ تفکره، اون لحظه مرگ تعقله واقعا. اینکه من میبینم رنج میکشم. چندی پیش واقعا دیگه به بغض رسیده بودم از اینکه شاید اونا بیشتر از ما میفهمن، شاید ذهن عافیت اندیش اگه داشته باشی مسیر همینه، مسیر با عوام همینه، مسیر با جامعه ای که کانتنت زرد رو ارجحیت میده برای خودش، ترجیح میده به هر دلیلی بی بهانه بخنده، تمسخر بکنه و این رو شیر بکنه با بقیه. من درک میکنم وضعیت جامعه ایران رو، من درک میکنم این که اینقدر غم و رنج گسیل شده بر دل تک به تک ما که برخی از عزیزان ترجیح میدن که فقط روز رو سپری بکنن و به چیزی فکر نکنن. ولی یادمون نره این شرایط هیچ وقت درست نمیشه اگر از منظر فرهنگی همه ما هم رشد نکنیم. خیلی کار سیاسی میکنن در شبکه‌های اجتماعی. علت این که اصلا من ورود هم نکردم پادکست فیوز به عنوان مثال، ویدیو پادکستی که تولید میکنیم، خط قرمزش اینه که وارد مسائل سیاسی بشین، نمیشین. چرا؟ چون معتقدم ابتدا باید توسعه فرهنگی پیدا بشه. شما اگر فرهنگ یک جامعه رو غنی نکنی و رشد ندی، بالای سر فرهنگ یک جامعه نباشی، هر کدوممون به قدر وسع خودمون نکوشیم، حتی اگر صد بار هم در موقعیت انتخاب قرار بگیره، حتی انتخاب آزادانه احتمالاً انتخاب اشتباه میکنه، چون آینده نگری نمیتونه بکنه، چون از منظر فرهنگی غنی نشده هنوز، چون از منظر اجتماعی تشخیص درست و غلط براش دشواره. بنابراین هر کدوم از ما به اندازه توانمون، اگر حتی خیلی اندکم هست، بقیده من اگر کشورمون رو دوست داریم، اگر فرهنگمون رو، اگر تاریخمون رو، اگر سننمون رو دوست داریم و بهش علاقه مند هستیم، اگر جغرافیمون رو بهش علاقه مند هستیم، نمیدونم، به هر کدوم از اینها اگر پابند هستیم، اگر افتخار میکنیم به قدمت تاریخ این کشور، به تمدنمون، هر کدوم از دست ما برمیاد، واقعا باید یک قدم برای این معضل فرهنگی کشور برداریم. همه جا هست، نمیگم همه جا نیست،
و فقط مختص ایرانه. من نمیخوام سیاه ببینم ماجرا رو، ولی اونقدی هم که فکر میکنیم خاکستری نیست واقعا، یه مقداری داره تیره و تار میشه شرایط. و من فکر میکنم این حرف دل تمام تولید کنندگان محتوایی است که سعی میکنند محتوای غنی تولید بکنن، محتوای فاخر تولید بکنن. ماها هممون، هر کسی که محتوای فاخر تولید میکنه سمت محتوای زرد نمیره، واقعا نیازمند کمک مخاطبش است. در غیر این صورت در انتها مجبور وابسته بشه، یا از این ور بوم خواهد افتاد یا از اون ور بوم خواهد افتاد. نه که امکانش نباشه، برای همه ما امکانش هست که بالاخره کسب منفعتی بکنیم از این ور اون ور، تبلیغ بگیریم. یکی ممکنه دنبال فاند باشه، یکی دنبال تبلیغ باشه، راه برای درآمدزایی هست. اگر کسی پتانسیل خودش رو نمایش بده، راه برای کسب درآمد هست. اما اینکه شما مستقل بمونید، خودتون رو سانسور نکنید و تن به هیچ طرز تفکر مشخصی و پیروی از هیچ فکر مشخصی که از بیرون به شما تحمیل بشه، در ندید نیازمند اینه که بتونید خودتون پا بر جا بمونید و کانتنتتون و تولیدش رو ادامه بدید. به همین دلیلی که خیلی ها وقتی ابزار تولید محتوا رو دارن و تجربه بقیه رو در تولید محتوای غنی میبینن که به نتیجه نمیرسه، لاجرم عقل منفعت اندیششون به کار میفته و خب تولید محتوای زرد میکنن. کار بسیار ساده است، انقدر هزینه بردار نیست، انقدر نیاز به تفکر و تعقل و تأمل و تأنی نداره و خیلی راحت به نتیجه میرسه، مخاطبش رو هم میگیره. ولی من معتقدم که اگر کسی توانش رو داره که کانتنتی رو برای مخاطبش تولید بکنه، برای اجتماع تولید بکنه که به هر حال نه فقط به فرهنگ جامعه کمک بکنه، بلکه هر کدوم از ما اگر توان این رو داریم که امضای خودمون رو بر این زندگی کوتاهمون بزنیم، باید بزنیم. و خب این نقطه ایست که من نیازمند حمایت خود مخاطب میشم. اگر براتون امکان پذیر هست، مخاطبی که خارج از کشور هست بتونه ممبر کانال بشه و ما به 250 ممبر برسیم، ما مجددا میتونیم تیم تشکیل بدیم یا حداقل شروع بکنیم به تشکیل تیم و مجددا 3 روزی 1 پست رو تقدیم حضورتون بکنیم. اگر نشد، امکانش هم نبود، باز هم فدای سر تک به تک شما، با 1 پست در هفته ادامه میدیم و من این مسیر رو تا انتها تا لحظه که زندم ادامه خواهم داد. در انتها سپاسگزارم از اینکه درد دل من رو شنیدید، وقت گذاشتید، ولی مطمئن باشید که این درد دل من تنها نیست. تمام عزیزانی که کانتنت عمیق و فاخر تولید میکنن درگیر این معضلات هستن، چه بیان بکنن جلوی دوربین چه بیان نکنن جلوی دوربین. میدونم که حرف دل بسیاری از تولید کنندگان محتوایی است که دغدغه فرهنگی دارن و حالا به دلیل محدودیت هایی ممکنه بیانش نکنن یا اصلا بیانش رو بیفایده بدونن. چندی پیش تصمیم گرفته بودم با تک به تک این عزیزان که شاید واقعا به تعداد انگشتان دو دست باشن افرادی که کانتنت عمیق و فاخر تولید میکنن در یوتیوب فارسی و اساساً فضای مجازی، میخواستم باشون ارتباط برقرار کنم، یک کمپینی علیه کانتنت زرد تولید بکنیم، اما احساس کردم اصلا اقدام به انجام این کار هم اتلاف وقت هست و اون وقتی که میخوام صرف این بکنم رو باش 2 اپیزود شاهنامه تولید میکنم به دست شما میرسونم، قطعا ارزش بیشتری خواهد داشت و مفیدتر خواهد بود. بنابراین میدونم که دغدغه خیلی هاست، نه فقط به من، هر کس که کانتنتش رو میبینید، به کانتنتش علاقمند هستید و دغدغه‌مند این کانتنت رو تولید میکنه، بدونید که نیاز به کمک شما داره. من راجع به خودم صحبت نمیکنم. هر کانتنتی که میبینید عمیق هست، اگر دستتون میرسه سعی بکنید بهش کمک بکنید که روی پای خودش بیسته، که کم کم کارش رو پرورش بده، به نقطه‌ای برسه که بتونه تیم درست بکنه و پس از اون بتونه بالو پر بده به این کانتنتی که تولید میکنه، پس از اون اقدام بکنه به گرفتن اسپانسری که در خور اون کانتنت هست و کم کم این کامیونیتی که کانتنت عمیق تولید میکنه و مخاطبانی هم داره که علاقمند کانتنت عمیق هستن رو دست به دست هم رشد بدیم. پست بعدی که تقدیم حضورتون میکنم از شاهنامه فردوسی هست که عرض کردم هم رنج داره و هم لذت. حتما تماشاش بفرمایید، بسیار زیبا هست قسمت بعدی و قسمت های آتی شاهنامه فردوسی. و پس از اون میپردازیم، قسمت بعد از اون میپردازیم به منظومه خسرو و شیرین و پس از اون به حافظ و به همین ترتیب ادامه میدیم، فعلا با هفته 1 اپیزود تا برسیم به اون عددی که عرض کردم خدمتون. اگر همکاری با من بکنید، اگر در خور ببینید این کانتنت رو
که به این گونه بهش کمک بکنید و برسیم به 250 ممبر که بتونیم براش تیم تشکیل بدیم و با سرعت سابق ادامه بدیم. سپاسگزارم از اینکه تحمل کردید پرحرفی امشب بنده رو و جای در قلب من دارید. واقعا عشق می‌ورزم به شما که پس از 3 سال همراه خودم هنوز می‌بینمتون و البته می‌دونم شما هم به این کانتنت عشق می‌ورزید و خب امیدوارم لایقش باشم، چون معنی عشقی که شما می‌ورزید به این کانتنت رو من نمی‌فهمم. به شعورم کمی زمان بدهید، زندگی تهنشین شده در من. قبل مصرف مرا تکان بدهید. به زودی میبینمتون در پست بعدی. به سلامت.